ای پسر، در زندگی بیش حرمتی مادر بکن. خاک پایش را ببوس و جای شیشتش سر بکن. گر تو می خواهی کنی خدمت برای مادرت، مصلحت این است که گویم هرچی گفت زودتر بکن. نیست کسی در این جهان جای مادر را گیرد. هر کجای دیدی مادر دست پیشی بر بکن. 9 ماه و 9 روز و 9 ساعت تو را برداشته است. وقت پیری خدمت فرزند چون عسکر بکن. تحفه های بهر تو از مادری تو به حساب. ناخلف تو لااقل یک تحفه از زر بکن. بعد مرگش سود ندارد گریه های زورکی. کاسه چشم دلی خشک تو امروز تر بکن. الله مادر بر یاد داری به گوشها فارم است. گوش خود از الله های دشمنانت کر بکن. گوش خود از الله های دشمنانت کر بکن. صدای امید